تصور کنید در جهانی زندگی می کنید که تمام باورها و اصولی که از کودکی به شما گفته شده ناگهان به چالش کشیده میشه. جهانی که در اون جایگاه انسان، حقیقت زندگی و حتی مفهوم زمان چیزی فراتر از اون چیزیه که فکر می کنید. حالا تصور کنید 1000 سال پیش مردی در خراسان بود که همین سوالات رو میپرسید. مردی که همزمان هم ریاضیدان، هم فیلسوف و هم شاعر بود، ولی چیزی که اون رو خاص میکنه اینه که اون همه چیز رو از زاویه‌ای متفاوت میدید. اون کسی بود که گفت این قافله عمر عجب میگذرد، دریاب دمی که با طرب میگذرد. اما آیا واقعاً خیام فقط یک شاعر لذتگرا بود یا پشت این اشعار رازهای عمیقی درباره زندگی، هستی و فلسفه زمان پنهان شده؟ این ویدئو قراره که نگاه شما رو به خیام کاملاً تغییر بده. پس اگه میخواین بدونین چرا خیام رو فیلسوف زمان اسم گذاشتن و چرا اندیشه های اون بعد از 1000 سال همچنان برای دانشمندان، فیلسوفان و حتی افراد عادی جذاب و بحث برانگیزه، این ویدئو رو تا انتها ببینین، چون قراره وارد دنیای اسرارآمیز خیام بشین. برای شروع اول ببینیم که خیام کی بود. نابغه ای با چندین چهره. عمر خیام نه تنها یک شاعر برجسته بلکه یک دانشمند بزرگ در حوزه ریاضیات و ستاره شناسی هم بود. اون در قرن 5 هجری در نیشابور به دنیا اومد. خیام یکی از بزرگترین ریاضیدانان تاریخ بود که در حل معادلات درجه سوم و ایجاد تقویم جلالی نقش مهمی داشت. اما چیزی که اون رو از دیگران متمایز میکنه دیدگاه متفاوتش به زندگی، هستی و سرنوشت بود. یک سوال مهم: چطور ممکنه یک نفر همزمان یک دانشمند منطقی باشه و در عین حال یک شاعر عمیقاً فلسفی که درباره پوچی و گذر عمر حرف میزنه؟ حالا بیاییم با هم بریم سراغ فلسفه خیام. سرنوشت، زمان و حقیقت زندگی. ابتدا زمان و بی‌ثباتی جهان. خیام میگفت زمان یک جریان غیر قابل توقفه. اون معتقد بود که زندگی به سرعت میگذره و انسان نباید درگیر پشیمونی‌های گذشته یا نگرانی‌های آینده باشه. اون میگفت چون عاقبت کار جهان نیستیست، انگار که نیستی، چو هستی خوش باش. آیا خیام به بیهودگی زندگی باور داشت؟ بسیاری فکر میکنن خیام صرفاً به لذتگرایی و بیخیالی دعوت میکنه، اما حقیقت اینه که اون یک نگاه عمیق‌تر داشت. اون زندگی رو یک معمای پیچیده میدید که هیچ کس پاسخی قطعی برای اون نداره. دوم، جبر و اختیار. انسان چقدر در سرنوشتش نقش داره؟ یکی از چالش برانگیزترین دیدگاه‌های خیام درباره جبر و اختیار بود. اون در اشعارش بارها اینگونه میپرسید که آیا ما واقعاً قدرت تصمیم گیری داریم یا همه چیز از پیش تعیین شده است؟ مثلا میگه که گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتمی من این فلک را ز میان. آیا خیام واقعاً معتقد بود که سرنوشت از قبل نوشته شده؟ برخی میگن خیام از بی‌عدالتی جهان شکایت داشت، اما واقعیت اینه که او همواره در پی یافتن حقیقتی عمیق‌تر بود.
سوم، لذت و معنا در زندگی. در اشعار خیام بارها با مفهوم دم را غنیمت دان مواجه میشیم، اما آیا او واقعاً یک انسان کاملاً لذتگرا بود یا پشت این توصیه ساده یک فلسفه عمیق نهفته است؟ حقیقت اینه که خیام به دنبال یک زندگی اصیل و آگاهانه بود. اون میگفت که چون هیچ کس جواب قطعی برای رازهای جهان نداره، پس بهتره که در لحظه زندگی کنیم، اما نه به شکل سطحی، بلکه با آگاهی از گذر عمر. بریم سراغ خیام در نگاه جهان. از شرق تا غرب جالبه بدونین که خیام بیشتر از ایران در غرب شهرت داره. در قرن 19 ادوارد جرالد اشعار خیام رو به انگلیسی ترجمه کرد و ناگهان خیام در اروپا و آمریکا تبدیل به یک فیلسوف و شاعر جهانی شد. دانشمندان و فلاسفه بزرگی مثل برتراند راسل، نیچه و کارل ساگان به خیام علاقه داشتند. اما چرا؟ چون خیام چیزی رو مطرح می کرد که تا امروز هم یک سوال بزرگ برای بشره. آیا جهان واقعاً معنایی داره یا ما فقط میتونیم معنا رو در تجربه های روزمره خودمون پیدا کنیم؟ خیام یک فیلسوف بی زمان. خیام نه تنها شاعر بود، بلکه یک اندیشمند بی زمان بود که تفکراتش هنوز هم برای ما سوال برانگیزه. اون به ما یاد میده که زندگی کوتاه‌تر از اونیه که درگیر چیزهای بی اهمیت بشیم. زمان در حال گذره، پس باید در لحظه آگاهانه زندگی کنیم و در نهایت حقیقت نهایی رو شاید هیچ کس ندونه، اما جستجو برای اون بخشی از زیبایی زندگیه. اگه تا اینجا با ما بودین، یعنی این ویدیو براتون جذاب بوده. پس حتما ویدیو رو لایک کنید و اگه تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردین، همین الان سابسکرایب کنید و نظراتتون رو درباره خیام برامون کامنت کنید. به نظرتون اون یک فیلسوف بزرگ بود یا یک شاعر لذتگرا؟ و اگه دوست دارین درباره فیلسوف‌ها و متفکران بزرگ دیگه هم ویدئو بسازیم، حتما توی کامنت ها برای ما بنویسین. پس تا ویدئوی بعدی لحظاتتون رو غنیمت بدونید. به امید دیدار شما، بدرود.